خب بچه آموزش امروزمون آموزش یه پیراهن دخترونه خوشگل تابستونه است. همونطور که میبینیم من 2 تا قد 90 اول از پارچم جدا میکنم میبرم. اینو میخوام بعدم قسمت پایین تنه کار بکنم. خب این قسمت ترکیش هم که سفید و رنگش متفاوته از پارچه میبرم و در میارم. این مدل پیراهنی که امروز میخوایم آموزش بدیم برای کسایی که شکم هم دارن خیلی کار قشنگ و خوبیه، چون کاملا شکم رو مخفی نگه میداره. تیکه دوم 90 سانت هم میبرم. 2 تا قد لازم داریم ما از این 90 سانت. خیلی هم پیراهن راحتیه، خنک. اگر یه پارچه نخی خنک بدوزینش فکر می‌کنم که از اون پیراهناست که خیلی راحته و دلتون میخواد دائم توی تابستون تنتون باشه. خیلی هم جذب نیست توی تن، کاملا گشاد وای میسته با این اندازه هایی که الان من دارم بهتون میدم و مناسب همه سنین هم میتونه باشه. خب برای کشتن قسمت جلو 8 سانت میام پایین، 6 سانت میام داخل و گردی گردن رو میکشم. بعد از همون ابتدای سرشونه 40 سانت میرم داخل. میخوایم کیمونو رسم کنیم و از همینجا به اندازه 9 سانت میام پایین. شیبی که برای سرشونه کیمونو لازم دارم توی 40 سانت 9 سانته. خطش رو میکشم و بعد میدونید که این خط رو باید از وسطش 1.5 سانت بیاید بالا و هلالش کنید. خط صاف نگهش نمیداریم. این رو دیگه قبلا بهتون آموزش دادم. بعد از این قسمت ببینید 1 سانت میام بالا و این قسمت رو هلالش رو رسم میکنم. بعد حالا میتونید با خط کش این هلال رو رسم بکنید یا اصلا از اول به صورت هلال رسم بکنید. یعنی توی 40 سانت این هلال حتما باید انجام بشه. بعد از اونش اگه خواستی میتونید قد رو بلندتر بگیرید که من بلندتر نمیگیرم. 25 سانت از اینجا میام پایین برای گشادی قسمت آستینم و بعد ببینید من از همین بیخ گردنم به اندازه 43-4 سانت میام پایین برای بلندی بالاتنه جلو. 25 سانت هم گشادی میام. این گشادی رو شما میتونید بیشتر هم در نظر بگیرید بچه‌ها، لزومی نداره 25 ولی 25 گشادی خیلی خوبی برای دور کمرتون میده. بعد یه مقدارم هلالش میکنم. ببینید جلوی کار چون قراره یه برش افقی بخوره تو کمر، جلوی کار رو 2-3 سانت میام پایین تر، پهلو رو یه مقدار میرم بالاتر. هر وقت که برش افقی توی کار داشتین حتما این کار رو انجام بدید، یعنی قسمت وسطی 2 سانت تا 3 سانت پایین تر باشه که کشیدگی ایجاد نشه. هلال کیمونو رو هم رسم میکنم و قسمت جلوی کارم رو بچه‌ها برش میزنم. من با گشادی که میخوام پشت و جلو رو تقریبا میتونم کنار هم دیگه در بیارم. شما اگر گشادی بیشتری میخواین میتونید پشت و جلو رو کنار هم در نیارید، لزومی نداره کنار هم دیگه در بیارید. پارچه من بچه‌ها 3 متر برای این گشادی که الان دارم میبرم و میدوسم و کافیه 3 متر برای این مقدار گشادی. خب جلو رو که در آوردم میذارم کنار، میرم قسمت پشت کار. برای پشت ببینید اول چون پشت جلوی بازه یه خط صاف میکشم به این حالت که خط وسط پشتم مشخص بشه، مخصوصا چون بچه اون قسمت سفیدیش باید بریده بشه و پارچه کنار بره. باز دوباره به اندازه 9 سانت میام داخل، 2 سانت میرم پایین و گردی گردنم رو رسم میکنم. باز دوباره از بیخ گردنم به اندازه 43-4 سانت پایین میرم برای بلندی و به اندازه 40 سانت هم از بیخ گردنم میام به سمت سرشونه برای آستینم، برای بلندی آستینم. باز دوباره بچه حواستون باشه که پشت گردن رو کم نذارید. ببینید توی کیمونو ایرادی که بیشتر پیش میاد و باعث میشه هی کیمونوتون به سمت عقب کشیده بشه اینه که گشادی گردن رو کم میذارید. باز 40 سانت اومدم بیرون، بعد 9 سانت شیب دادم بهش و خط سرشونم رو رسم کردم. باز وسطش 1 سانت میرید بالا و هلالش میکنید. 25 سانت میام پایین برای گشادی دم مچم و 43-4 سانت هم گفتم که قد لباس رو پایین میرید. این قد لباس کاملا سلیقه‌ایه. اگر که خیلی دوست ندارید که بلند باشه بالا تنتون میتونید کمتر هم برید، ولی دیگه از این بیشتر قشنگ نیست. و هلال پشت رو هم رفته. باز دوباره ببینید وسط پشتم رو یه مقدار پایین تر میگیرم از پهلو که ریزش پیدا نکنه پهلو هم، یا در اصل وسط به سمت بالا کشیده نشه. هلال
زیر بغلم رو هم رسم میکنم. اینم میشه الگوی پشتمون به همین سادگی. حتی برای کسی که اصلا هم خیاطی بلد نیست به راحتی میتونه بچه‌ها این رو روی پارچه بکشه و برش بزنه و بدوزه. از این مدل دیگه راحت تر برای دوخت لباس تابستونی فکر نمی‌کنم داشته باشه. خب قسمت پشت کار رو هم برش میزنم در میاره. اول این قسمت رو صاف میکنم. این قسمت کارم که بهتون گفتم ترکیش چون سفیده بچه‌ها، من اضافه ترکیش رو خارج میکنم. الگومو برش میزنم، یعنی قسمت پشتم رو هم مثل جلوم برش میزنم. ببینید بچه هم من خودم فراموش کرده بودم جاره هلال کنم. الان که اومدم برش بزنم یادم افتاد هلالش رو کردم، هلال کشیدم و برشم رو به همین راحتی میزنم. خیلی بچه های این مدل راحته، با شومیز میتونید بدوزید، پیراهنای تابستونه میدوزین چون که اصلا جذب بدن نیست و اینکه خیلی هم به هر سایزی میخوره، یه جورایی فری سایزه. هم آدمای یه مقدار پروبلتر میتونن بپوشن، هم تو تن آدمای لاغر هم گشاد و خوشگل و فری سایز میمونه. خیلی خوشگله این مدل. خب بچه تقریبا 40 سانت از پارچه من میمونه که اول قسمت ترکیش رو در میارم میذارم کنار و بعد کل این قسمت رو میام تقسیم بر 2 میکنم. این قسمت رو بچه برای تیکه پایین آستینم میخوام استفاده بکنم. 2 تا تیکش میکنم همینجور که میبینید. 2 تا قسمتش کردم که هر قسمتش الان میشه 40 سانت در 75 سانت تقریبا، که 75 سانتش رو بچه ها چین میدم وصل میکنم به آستین. 40 سانتش هم که میشه بلندی آستینم در نهایت. از ما بقیه قسمت های بریده شده هم نوار اوریبای 4 سانتی برش میزنم. 4 سانت اول خطش رو میکشم، برشش رو میزنم. این نوار اوریب رو برای دور یقه، برای اینکه دیگه سجاف نخواهیم بدیم و کارمون راحت باشه، و همینطور ادامهش رو برای بندی که پشت گردن بخواد بیاد و گره بخوره. و این نوار اوریب رو باید کج ببرید به این حالت زاویه 45 درجه و بذارید روی هم دیگه دوخت بزنید. ببینید 2 تا تیکه رو میخوام دوخت بزنم، یکی رو به صورت قائمه میذارم رو یکی و حد فاصلشون رو به این حالت دوخت میزنم. در این حالت نوار اوریبمون یه دوخت موردی داره که خیلی وقتی که شما میخواین نوار اوریب رو بدوزین یه قسمتش برجسته نمیشه، خیلی ضخیم بشه. خب ببینید اول 2 تا تیکه پشت رو کنار هم دیگه میذارم و تیکه جلو، درزای سرشونه رو و درزای زیر بغل رو میبرم دوخت میزنم. خب بعد از اینکه درزای زیر بغل درز سرشونه رو دوختیم، درز پشت رو میخوام بزنم. درز پشت رو به اندازه 10 سانت اولش رو بچه ها باز بیذارین، ما بقیه درز پشت رو میدوزید. خب اون 10 سانت هم برای اینه که کاملا راحت سرتون از داخل گودی گردنتون بتونه داخل بشه. لبه کار رو ببینیم به این حالت تا میزنم، از بالای دوخت میزنم تا سر اون قسمتی که بازه و بعد ادامه دوخت رو میام این ور و همینطور از این ورم دوخت میزنم میرم بالا. قسمت دور گردنم که نوار اوریب قراره بیاد و تمیز دوزی بکنه به این حالت. خب نوار اوریبم هم یه مقدارش رو اندازه 30 سانتش رو اول کار میذارم چون بعد قراره این قسمت به صورت بند گره بخوره. ببینیم پشت روی نوار اوریب رو میذارم به پشت لباسم به این حالت و شروع میکنم به فاصله 1 سانت دور تا دور یقه رو دوخت زدن. نوار اوریب رو وقتی که دارید میدوزید به هیچ عنوان بچه ها نکشید، چون ما نوار اوریب رو از روی اوریب پارچه در میاریم. یعنی چی؟ یعنی رو قسمت 45 درجه پارچه در میاریم. در سر دوختش وقتی که شما میکشید عرضش کم میشه. اصلا کاری به نوار اوریب موقع دوختن نداشته باشین که بکشینش، چون وقتی که روی 45 درجه اوریب شما نوار اوریب رو میبرین تو گردی گردن وقتی داره میچرخه به راحتی با شما همکاری میکنه. حالا اگر این نوار اوریب رو از روی راستا یا از روی عرض پارچه بچه ها ببرید و بخواید دور گردن بدوزیدش، حتما این چین میخوره و خوب وای نمیسته. ولی چون رو اوریبه به راحتی
و همراه گردی گردن با شما میچرخه و خیلی راحت و تمیز دور تا دور گردن نوار اریبتون رو میدوزین. در ادامه نوار اریبتونم قشنگ این 2 تا لایه رو تا میکنید روی هم دیگه، چون میخوایم یه بندی تمیز آماده بکنیم برای پشت گردن که حالت گره بخوره، که هم آویزون بشه و جز زیبایی لباسمون باشه، همین که گردنمون رو قشنگ از پشت ببنده که هی لباس تو تنمون بازی نکنه. انتهای نوار اریبتونم که یه مقدار اضافه داره به سمت داخل بخوابونید و به این شکل پاکدوزی بکنید انتهای کارتون رو. این به این شکل ببینید دور کارم کاملا با نوار آری پاکدوزی شد. این قسمت هم که میاد یه گره ظریفی میخوره و ادامه بند رو به صورت پشت لباس آویزون میمونه. میتونید این کار رو در جلوی لباس هم انجام بدید، ولی حالا من ترجیحاً پشت انجام میدم. اون تیکه هایی که مونده بود از قبل یادتونه بریدم 40 در 75. حالا میخوام بیام برای آستین استفاده بکنم. ببینید اون قسمتش که 75 به آستین به گشادی دم مچ قراره وصل بشه. چجوری حالا باید دوزیمش؟ ببینید اولین کاری که میکنم تقریبا 8 سانت تا میزنم برمیگردونم از لبه کار، از قد 40 سانتش 8 سانت بچه‌ها برگردوندم به سمت بالا، لبش هم سردوز کردم. برمیگردونید به سمت داخل. حالا 1 سانت برش میگردونم داخل و دوخت میزنم 1 سانت یا هر چقدر برای که پاکدوزی بشه. لبش رو به سمت داخل برگردوندم و دوخت زدم. بعد از اینکه این 1 سانت رو دوخت زدید بچه‌ها، به فاصله 1 سانت از لبه همین دوختی که الان زدید یه دوخت دیگه میزنید. در اصل دارم یه غلاف برای کشم درست میکنم. 1 سانت دیگه فاصله میذارم و یه دوخت دومی میرم. من برای کش دم مچ بچه‌ها از کشای نیم سانتی استفاده میکنم. دور مچ خودتون بگیرین ولی خیلی هم کیپ نگیرین، گشادتر بگیرین که چون اگه کشیدید یه ذره آستینو بالا اذیت نکنه مچتون رو. میندازمش داخل همین غلاف. خب اول کشم رو به کمک سنج قفلی رد میکنم. کشم که به انتها رسید هنوز داخل این غلاف کامل نرفته، ببینید یه ذره مونده، میذارمش زیر چرخ و اینجا فیکسش میکنم که دیگه در نره به این حالت. خب حالا دوباره ادامه میدم. کشم رو به کمک سنجاق از سمت دیگه کارم میکشم بیرون. معمولا کشای 1 سانتی مقدار بچه‌ها دست رو اذیت میکنه، اما این نیم سانتی ها خیلی ظریف‌تر و کشسانیشون هم بیشتره و کمتر اذیت میکنه دست. ببینید چقدر خوشگل میشه مچ. میذارم دوباره انتهای کار رو هم اول فیکس میکنم، بعد دوباره فکر کنی به این حالت برمیگردونم و از ابتدای آستینم تا انتهاش رو دوخت میزنم به این شکل. هم دوباره روی کشم دوخته میشه، هم درز آستینم دوخته میشه. قسمت بالای آستینم بچه‌ها حالا باید اینجا وصل شه، ولی خب اضافه داره دیگه. تقریبا 75 بود، اینجا 25 بود. 25 بود که شده و 50. خب اینم چین ریزی بهش میدم. میتونید پیل شستی بدید، میتونید چین بدید، فرقی نمیکنه. فقط چون ما میخوایم یه مقدار گشادتر باشه بیشتر گرفتیم. من یه چین ریز و ظریف میدم، خیلی هم اونقدر چین نمیخوره به این حالت. و بعد دوباره به لبه آستینم بچه‌ها وصلش میکنم. برای اینکه چین راحتی داشته باشین کافیه که نخ روی کارتون رو بچه‌ها بگیرید بکشید و خیلی راحت یه چین ریز و ظریف میدارین. دور آستینم میذارم و کاملا دور تا دورش رو میدوزم. به این ترتیب آستینمون هم دوخته میشه به همراه مچش به این شکل. میذارم دور تا دور کار رو. حتما قبلش هم چک میکنم که چین همه نقطه ها یکسان و یک اندازه باشه. دور تا دور کارم رو به این حالت بچه‌ها میدوزم و آستین رو تموم میکنم به این شکل. ببینید چه آستین خوشگلی به ما میده. آستین از اینجا کاملا چین خوره و تمیز میشه. میریم قسمت پایین یا دامن کار. 2 تا قد 90 بریده بودیم اول کار، یادتونه؟ 2 تا درزاش رو به هم دیگه میدوزم، هم درز سمت راستش و هم درز سمت چپش رو میذارم، از بالا تا پایین دوخت میزنم. بعد میبرم بالا و پایین کار رو هم بچه‌ها سردوز میکنم.
بعد میام دور تا دور کار رو ببینید درزها رو یکیش به این سمت یکیش به این سمته. باید درزاتون بچه بیفته به درز پهلوی بالاتون. دور تا دور کار رو میخوام چین بدم. میتونید چین بدید، میتونید پیلی بدید، هیچ فرقی نمیکنه. من تصمیم دارم که چین بدم. اگر میخواین که چین بدین بهتر درجه دوختتون رو بچه‌ها یه مقدار زیادتر کنید از درجه حالت عادی، مثلا رو 4 بذارید بهتره. وقتی که چین دادم کار رو اندازه تیکه بالاتنه کردم، بعد میرم به قسمت بالاتنه وصل میکنم. فقط حواستون باشه درز قسمت پایین با درز پهلوهای بالاتنه در یک راستا قرار بگیره. وقتی دارید یه چیز چین خورده رو به یه چیز صاف وصل میکنید، اونی که چین خورده رو روی کار بچه‌ها قرار بدید که در این اینکه دارید میبینید اگر جایی احساس کردید چین احتیاج به تنظیم داره، چین یه جا جمع شده، اینا رو با دست بتونید تنظیمش کنید، براتون راحت تره. و دومی که اینجوری اگر قسمتی از کار در سر چین خوردگی ممکنه داخل درز بره رو ببینید و خارجش بکنید. به همین شکل دور تا دور کار رو میدوزم و ببینید کار ما تموم شده. فقط میمونه قسمت پایین که برمیگردوندم. یه دوختم از لبه کارم میرم، دوخت آخر رو هم بدید. کارم خیلی کار راحت و خوشگلی به شما میده.